برف میبارد برف میبارد به روی خار و خاراسنگ. کوها خاموش، درها دلتنگ، راهها چشم انتظار کاروانی با صدای زنگ. بر نمی شد گر ز بام کلبه ها دودی، یا که سوسوی چراغی گر پیامی من نمی آورد. رد پاها گر نمی افتاد روی جاده ها لغزان، ما چه می کردیم در کولا که دل آشفته دم سرد. آنک آنک کلبه‌ای روشن، روی تپه روبروی من در گشودندم، مهربانی ها نمودندم. زود دانستم که دور از داستان خشم برف و سوز، در کنار شعله آتش قصه میگوید برای بچه های خود عمو نوروز. گفته بودم زندگی زیباست، گفته و ناگفته ای بس نکته ها اینجاست. آسمان باز، آفتاب زر، باغ‌های گل، دشت‌های بی در و پیکر. سربرون آوردن گل از درون برف، تاب نرم رقص ماهی در بلور آب، بوی عطر خاک باران خورده در کهسار. خواب گندمزارها در چشمه مهتاب، آمدن رفتن دویدن عشق ورزیدن. در غم انسان نشستن، پا به پای شادمانی های مردم پای کوبیدن. کار کردن کار کردن آرمیدن. چشمانداز بیابان‌های خشک و تشنه را دیدن، جرعه‌های از سبوی تازه آب پاک نوشیدن. گوسفندان را سحرگاهان به سوی کوه راندن، هم نفس با بلبلان کوهی آواز خواندن. در تله افتاده آهو بچگان را شیر دادن. نیم روز خستگی را در پناه دره ماندن، گاهی زیر سقف این صفار، این بام های مه گرفته، قصه های در همه غم را ز نم نم های باران ها شنیدن. بیتکان گهواره رنگین کمان را در کنار بام دیدن، یا شب برفی پیش آتش ها نشستن. دل به رویاهای دامنگیر و گرم شعله بستن. آری آری زندگی زیباست، زندگی آتشگهی دیرینه پا برجاست. گر بیفروزیش رقص شعله‌اش در هر کران پیداست، ورنه خاموش است و خاموشی گناه ماست.